ببینین خب ما یک تیبل جور میکنیم سید مثلا به نام دیتا بیس سید کریٹ کلیک ایرا کلوز کو با همین جمع name سید program fees unpaid says received date time says phone number دیگه phone number address phone number address دیگه slip number slip number says check ما من جمعهم short text fees number and says date and time phone number short text address short text slip number says numbers phone number text है क्या सही ना okay no خب شکیب من میخوایم که دمی پروگرام ما استاد هستم همیشه امونجا نوشته شوه صحیح است که انتر د پروگرام مثلا من اینجا استاد هستم من اینجا باید همیشه نوشته شوه که انتر د پروگرام یا از کدام جای میشه چپ استاد دیفالت کجاست default value اینجا نوشته enter the program یک پرسان میکنم صحیح صحیح خب علما میم اینجا مثلا یک نفر می چی میخوانه ms word میخوانه صحیح enter the program صحیح پس کنترل اینجا پس delete میکنم صحیح خب یک فیلد رو دیلیت کردم نیم صحیح خب ایره پس ایره ریموو میکنم اشمت من میخوایم که ایتونی که یک نفر بیای دامی فون نمبر صحیح است تکست نوشته کنه عدد نوشته کنه عدد خود نوشته کنه صحیح تکست نوشته اونجا خواهی تکست هم نوشته میشه عدد هم نوشته میشه والیدیشن رول میریم بگو فرمول بگو پریکیت واز میکنیم ضرب واز ای تو زید شب سفری صحیح که همینجا من دینا روز که ما شما کار کردیم ای بود صحیح ای بود ایره not like صحیح است ایره اوکی کلیک کن صحیح و همینجا من دیزاین در دیزاین کجا صحیح و والیدیشن رول در والیدیشن رول ایره پیست میکنم صحیح است ایره کلوز کن و کلوز کردی یس صحیح است علما مثلا یک نفر میایه فون نمبر مثلا نوشته میکنم تکست نوشته میکنم نوشته نمیشه پیش هم تکست نوشته میشد هم عدد نوشته میشد صحیح پس همینجا به دیزاین میو و همینجا من پس ایره صحیح ایزد ما میخوایم که فقط دا امینیم نیست امینیم مثلا یک نفر میایه نام نوشته نمیکنه صحیح انتر میکنه من میگم نام که نوشته نکنم صحیح ما باید پیش نرم پس همینجا من دیزاین ویو دیزاین ویو کدام جای والیدیشن رول is not چی null آفرین صحیح خب کاری ما میخوایم که صحیح دامی صحیح از صحیح از اول ماه دوم تاریخ 2020 تا اول ماه پنجم تاریخ 2020 نوشته شود مثلا بیتوین نوشته کردم باز هش نوشته میکنم خب تاریخ نوشته میکنیم باز هش اور بلند
ان آه ان باز هش نوشته میکنیم بعد دیگه تاریخ. آفرین سه ماشاءالله خوب است. این بیتوین شد. صحیح. خب ما میخوایم که خالد دمی فقط سیاست با ما دو رقم کار کو که یا فقط دی آی تی نوشته شود. دی آی تی فقط دمی پروگرام نوشته شود. دی آی تی باوری کو اول با اور ولی کو لایک دی آی تی بیا اور بیا اور بیا سی امرای اینا میشه امرای not like دی آی تی. برو. خب ببینین درس نو ببینین درس نو ما شما دین روز والیدیشن رول والیدیشن تکست ما شما خوانیم. سیاست اینجا سه که خب اینجا required چی نوشته شده؟ required چی کار میکنه؟ مثلا ما امین جمعه دیزاین ویو در دیزاین ویو سه که خب ما این خالی ماندم یک نفر مثلا اکا سیاست فیس اکا ریسیو شد به این تاریخ سیاست 2020 در کدام تایم میں در 1 بجه سیاست ای فون نمبر این نفر شد سیاست و این نفر در کدام جا زندگی میکنه مثلا در کابل سیاست و ای سلیپ نمبر ازی سلیپ نمبر ازی شد سیاست ما ایده انتر میکنم سیاست وقتی که ایده انتر کردم سیاست که اینجا ای خالی ماند چی بود؟ خالی ماند. ما امین جمعه میں پس همینجا بیا سیاست اول خو ایره مکمل کنترل ایره دیلیت وقتی که ایره دیلیت کردی حالی ما هم دیزاین در دیزاین همینجا بیا امی ریکوایرد نیست ایره چی کو ایره یس کو سیاست ایره یس کو میگم نیم باید خالی سن نباید سیاست ایره یس دیزاین ویو حالی ما هم مثلا نفر دی آی تی میخوانه فیس اکا سیاست و انپیت اکا ریسیو به تایم سیاست 2020 و در 1 بجه سیاست و این فون نمبر ازی سیاست این فون نمبر ازی و در کدام جای زندگی میکنم که اینجا رو مشترک کردم کابل و اسلیم نمبر این رو من انتر میکنم میگه you must enter the value in the table name field میگه باید اونجا چی کنی؟ آفرین value اگر سیاست فهمیدین؟ اگر دیگهش خالی بکنی گپ نداره باز دیگهش خالی بار اورم ریکوایرد انتخاب کن او خوشی شما هر چیز که شما میکنین مشکل نیست انتخاب کنیم هیچ فرق نداره سیاست اینجا اونجا نات نل نوشته میکنین اینجا ریکوایرد سیاست مشکل خود نیست. خب سیاست خب اگر اینا باید یک چیز نوشته کنی خب یک نفر میای اینجا نوشته میکنه مثلا صفحه نوشته میکنه سیاست اینا انتر کرد ما نوشته شده نشد بعضی نفر می ایره پاک میکنه انتر میکنه باز چل میکنه نمیکنه باز هم اینجا پس هم اینجا دیزاین در دیزاین باید ایره همیشه برای چی انتخاب کنی ایره نو انتخاب کنی سیاست حالی من میم ایره یس کلیک کو و سیکو خود این چیز که اونجا نوشته شده باشه باز مسیج میده سیاست ایره یس با شما کوشش کنین که ایره کنترل ایره دیلیت کو وقتی که ایره دیلیت کردی حالی من مثلا سیاست نام نفر معلوم نیست در دی آی تی ثبت نام کرد فیس اکا سیاست اکا 900 سیاست با این تاریخ سیاست و در کدام تایم در این تایم سیاست و همین جمعه ای فون نمبر ازی شد سیاست سی و آ شد و کابل زندگی میکنه و اسلیم نمبر ازی این نفر شد سیاست وقتی که انتر کردم اگر ما به اینجا نام نوشته میکنم مثلا نوشته میکنم خالد انتر کردم اگر ما به اینا پاس پاک میکنم وقتی که انتر میکنم نفهمیدم شو که ما پوی نشد از تاسو زړه دی چې په هر یو فیلډ باندې هر انتخابوي صحیح ضرور نیم نه ده صحیح را تاریخ کې هغه کې مشکل شته خو دیگه پس هم اینجا بیا دیزاین ویم سعی کن اینجا نمی بار مجبور هستی که یک چیز نوشته کنی نفهمیدین یک چیز نوشته کو باز می باز کنترل ایره پس چی کو ایره پس دیلیت کو صحیح است پس هم اینجا دیزاین ویو صحیح دی اینا فهمیدین
سیکو انډکس کم دی دا مې وکړو خدای ته وګورئ کنه صحیح دا بیدار دی ته چې دا نور یاد کړه سیکو یہ اکسس اسټپ بای اسټپ خو انډکس چی کار میکنه انډکس سیکو خو ما امین جماعه صحیح است ما میگم مثلا کی ثبت نام کرد علی ثبت نام کرد دیل میخره مکمل فیس ازی اکا صحیح است صحیح و 900 ریسیو به این تاریخ صحیح و در کدام تایم در این تایم صحیح و این فون نمبر ازی شد صحیح و 38 صحیح و این نفر در کدام زندگی میکنه مثلا کابل عزت میگه غزنی نمشته کو حالت سوزی غزنی صحیح که در غزنی صحیح که خب از این سلیب نمبر ای شد این سلیب نمبر امی وقتی که شما ثبت نام میکنه سلیب نمبر میباشه نمیباشه مدیر صاحب چی کرد صحیح امی سلیب نمبر چی کرد مثال جعلی جور کرد صحیح هر سلیب نمبر خود دوپلیکیت نمیباشه نه یک نفر آمد احمد ثبت نام میکنه صحیح احمد سیل ثبت نام کرد صحیح اکا صحیح 1000 باقی ما به این تاریخ صحیح و در کدام تایم در این تایم این نفر می آیا و این فون نمبر ازی ای شد صحیح این فون نمبر شد این در کدام جه در کابل صحیح و اینجا 1 2 3 4 5 این ما انتر میکنم کدام مشکل نمیده سلیپ نمبر چی آمد دوپلیکیت آمد یا نه ما میگم ایتیا کار میکنم این پاس ڈیلیٹ کو وقتی که ڈیلیٹ کنم همینجا ما میم دوپلیکیت اینجا اندکس اندکس اینجا ما چی را انتخاب میکنم یس نو دوپلیکیت یس چی نو دوپلیکیت آلی ما میم اینا کلوز کلیک کو و همینجا ما مثلا یک نفر آمد به نام شکیب صحیح دیل میخوانه سب ایکا صحیح و ریسیو ایکا صحیح به این تاریخ صحیح و در کدام تایم دامی تایم صحیح و این فون نمبر ازی این فون نمبر ازی شد صحیح و کدام زندگی میکنه ای صحیح فهمیدید این ما انتر میکنم باز همینجا من حشمت اینجا رو مشترک کردم حشمت رو مشترک کردم در دی آی تی ثبت نام کرد 2000 1000 باقی مان صحیح است و اینجا نمشته میکنم چی نمشته میکنم 1000 با همین تاریخ صحیح و ایرا صحیح و اینجا نمشته میکنم به ایرا نمشته کردم سیواش نمشته کردم این نفر مطلب در کدام جای زندگی میکنه غزنی صحیح و 1 2 3 صحیح 4 1 2 3 4 Yes, no. No yes. No yes. ببین نو یاس دا چی نو یاس دا اینجا بیاد دا اینجا نو یاس صحیح اینجا ما هم دا چی دا سلیپ صحیح اندکس کجاست این دا اینجا ما هم ایرا صحیح پوینش شوی ویل فیلو شما هم نگو اونجا ما موضوع یکی از سلیپ است اینجا نه کو دوپلیکیت میایه نه با نام اثر دی آی تی آر نو اینجا ما فیل اینا چی میکنم یس دوپلیکیت و ایرا کلیک کو صحیح ایرا یس کلیک کو صحیح علی ما سیکو خو اول خو ایرا ډیلیټ میکنم ما میگم تو ما کار دارم دا با ډیلیټ کو اول ښا دا دوپلیکیت اته نو بس ایرا نو کو صبر کو خو ایرا نو میں ای چیز ہم نہ کو تو فعلا ہے صحیح کنٹرول اے ایرا ڈیلیٹ وقت کی ڈیلیٹ کری صحیح ما امین جمع اے ایرا چی میں کنم یس صحیح دا کدام فیلد آپ سلیپ نمبر ہو او دل شما صحیح اس فهمیدی ما اینجا نمشته میکنم اسد ڈیل میخوانه صحیح فیس ایک 900 ریسیو به این تاریخ 2020 در این تایم صحیح و این فون نمبر از این نفر شد صحیح سیواش و کابل صحیح و اینجا ما ای سلیپ نمبر شد صحیح 5 خب ما اینجا ما میم ای آلی ما میم خالد آمد خالد صحیح ای اینجا نمشته میکنم صحیح خالد در سیل صحیح ای کفیس چکا 1800 صحیح ایره باید کالکولیت کنین خب صحیح و در این تایم ای فون نمبر ازی
صحیح و کابل صحیح 1 2 3 4 5 میگه صحیح یک سلپ جعلی جور کردی صحیح اونجا سلپای دوپلیکیت است پوی نشوی کاری پوی نش صحیح پس همینجا بیا کنترل ای ایرا پس چی کو ایرا دیلیت کو پس همینجا دیزاین صحیح خو ایرا فهمیدین خو ای یس چی کار میکنه یس صحیح که خو ای یونیکود کمپریشن صحیح کمپریشن هم گفته کمپریشن صحیح که خو ای چی کار میکنه اگر ای صحیح که ما همینجا ما ایرا ما یس انتخاب کنم ای امی دیتابیس چی میکنه حجم خود چی میکنه کم میکنه کمپرس میکنه کمپرس ما شما در ویندوز خواندیم ای همیشه باید چی انتخاب باشه یس انتخاب باشه نور انتخاب نکنید صحیح باز حجم او را زیاد میگیره صحیح مشکل خود نیست دی و ای دو آپشن ای را بانن فعلا صحیح ای باز پسان درسش میاد جنرال چی کار میکنه جنرال صحیح خب ما همینجا من دیتا شیت ویو اینجا من مشترک کردم نام مشترک کردم مثلا خالد آمد خالد صحیح است ببینن خو ایرا ما کلوز کردم علی ببین ایرا کدام جای است نه the name was ما همینجا من میگم ایرا چی کو align text align the word program شما نخوانید صحیح ما میگم ایرا همیشه کدام طرف سنتر صحیح حرکت ورکای سنتر صحیح اگر پس همینجا او اگر پس همینجا میگم کدام طرف میگم لیفت طرف فارسی دیتابیس است نام فارسی که نمشته میکنم اون طرف نه ایرا بعد همینجا به ایرا یس از کدام طرف از لیفت طرف صحیح میگم پس همینجا به دیزاین میگم صحیح از کدام طرف از رایت طرف صحیح ایرا یس کلیک کو اوکی کلیک کو یا از رایت طرف مشکل صحیح است بس است